از اونجایی که سایز دهان ما دست ما نیستش، نهفتگی دندونای عقل تو آدم‌ها شایع هستش. من توی این ویدیو راجع به دندونای عقل نهفته میخوام صحبت بکنم. تو ادامه با من همراه باشید. سلام و درود، من زهیرم، دانشجو سال آخر دندونپزشکی گیلان و اینجا دنتراپیه. من توی این چنل در مورد دندونپزشکی و مسائل مرتبط با بهداشت دهان و دندان ویدیوهایی رو درست میکنم که امیدوارم خوشتون بیاد و براتون مفید باشه. آدرس پیج اینستاگرام دنتراپی هم این پایین میذارم که اونجا یه سری ویدیوهای کوتاه آپلود میکنم که در صورت تمایل میتونید مشاهده کنید. با اینکه گاهی پیش میاد و میبینیم که یه سری از آدما برای همه دندونای عقلشون یا تعدادی از اونها فضای کافی رو دارن و دندونای عقلشون خیلی شیک و مجلسی رویش پیدا میکنه، ولی از اونجایی که معمولا فضای دهان اکثر افراد برای تعداد 28 دندون طراحی شده، یعنی تعداد دندونای دائمی قبل از رویش دندون عقل، در نتیجه دندونای عقل تو اکثر آدما نهفتگی دارن. دندونای عقل معمولا بین سنین 18 تا 25 سالگی رویش پیدا میکنن و متوسط سن رویش این دندونها 20 سالگی عنوان شده. شما اگر تورم یا عفونتی تو اون ناحیه و تو اون بازه سنی که گفتم مشاهده بکنید، میتونید شک بکنید به اینکه احتمالاً دندون عقل شما در آینده نهفته خواهد بود. و از اونجایی که دندون عقل نهفته میتونه به استخوان زیرینش، دندون کناریش، عصب و حتی لثه روش آسیب بزنه، ممکنه که نیاز باشه کشیده بشه. همچنین اگر توی اون نواحی دردی احساس بکنید، میتونه نشون دهنده این باشه که دندون شما احتمالاً نهفته خواهد بود. البته درد تو نواحی دندون عقل الزاما به معنای نهفتگی این دندون ها نیستش، ولی خب اگر شما دردی رو احساس بکنید، بهتر هستش که به دندونپزشکتون مراجعه بکنید و اونجا ایشون شما رو معاینه میکنه و اگر نیاز باشه دندونتون کشیده بشه به اطلاع شما میرسه. چرا که هر چقدر سن بالاتر بره، پروسه جراحی دندون عقل پیچیده‌تر میشه. شما فرض کنید که مثلا 20 سالتونه و گفتیم تا 25 سالگی میتونه دندون عقل رویش پیدا بکنه و شما وقتی دندون عقلی نمیبینید تو دهانتون، احتمالاً حس میکنید که خب دندون عقلم هنوز در نیومده. ولی در صورتی که چکاپ منظم داشته باشید و مثلا دندونپزشک شما تشخیص بده که برای شما یه گرافی بزرگ، همون عکس OPG یا پانورامیک بنویسه، ممکنه متوجه بشه که شما دندون عقل نهفته دارید و خب توی سنین پایینتر که کمتر چالش برانگیزه میتونید این مشکل رو حل بکنید. ولی خب یک سری علائم دیگه هم به ما میتونن این آلارم رو بدن که دندون عقل داره نهفته میشه. مثلا لثه ملتهب روی نواحی دندون عقل میتونه یکی از این علائم باشه، یا مثلا اگه چند وقت یه بار خونریزی لثه اونجا مشاهده میشه، میتونه نشون دهنده این باشه که دندون داره فشار میاره به لثه و این لثه ملتهب داره خونریزی میکنه. حالا اگه دندون عقل شما نیاز به کشیده شدن داشته باشه و شما به خاطر عدم مراجعه به دندونپزشکتون متوجهش نشید، از عوارضی که میتونه داشته باشه این هستش که باعث ایجاد کیست دور دندوناتون میشه. کیست ها در واقع یه سری کیسه های پرآب هستن که دور ریشه دندون ها شکل میگیرن و میتونن باعث تحلیل ریشه و حتی جابجایی دندون بشن. پس اگه نیاز باشه دندون عقلتون کشیده بشه و شما این کار رو نکنید، میتونه باعث کیست هم بشه تو دندونای شما. تا اینجای ویدیو چطور بود؟ اگه دوستش داشتید لطفاً لایک و سابسکرایب کنید. تو کامنت ها میتونید با هم ارتباط داشته باشید و برای اطلاع از آپلودهای بعدی زنگوله رو کلیک کنید. من معمولاً هفته یک ویدیو آپلود میکنم. حالا فرض کنید که شما میخواید برای چکاپ یا مثلا حتی کشیدن دندون عقلتون برید مطب دندونپزشکی. خب دکتر شما برای شما یه عکس بزرگ مینویسه، شما اون عکس رو میگیرید و توی عکس ممکنه دندون عقل نهفته‌تون 3 تا حالت داشته باشه. حالت اول این هستش که دندون عقل نهفته کاملا مدفونه توی استخوان که سخت‌ترین پروسه جراحی هستش. حالت دوم این هستش که قسمتی از دندون عقل نهفته شما داخل استخوان هستش و حالت سوم این هستش که دندون عقل شما داخل استخوان اصلا نیستش ولی خب رویش هم پیدا نکردن، که در این صورت آسون ترین حالت X یا کشیدن دندون عقل نهفته رو خواهیم داشت. تو 85% مواقع نیاز هستش برای کشیدن دندون عقل نهفته جراحی صورت بگیره. جراحی هم به این شکل هستش که لثه شما برش میخوره، استخونتون برداشته میشه با یه سری از فرزهای خاص و سعی میشه که دندون خارج بشه و اونجا دوباره سوچور یا بخیه زده میشه و پس از مدتی بهبود پیدا میکنه. نکته ای که مهم هستش اینه که شما باید حتما به توصیه های دندونپزشکتون گوش بدید بعد از پروسه کشیدن دندون عقل تا این بهبودی زودتر
تر صورت بگیره. من قبلا یه ویدیو راجع به دندون عقل ریکورد کردم که این بالا میذارم. اونجا یه سری از نکاتی که پس از کشیدن دندون ها باید حواسمون بهش باشه رو بهش اشاره کردم. همچنین پس از پروسه جراحی توی این دندون ها تو اون ناحیه خونریزی بسیار کم تا چند روز پس از جراحی هم نرمال هستش. این بود از ویدیو امروز. امیدوارم براتون مفید بوده باشه و دوستش داشته باشید. اگر همینطوری بوده لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه. از نظراتتون توی کامنت ها بهم بگید و برای اطلاع از آپلودهای بعدی زنگوله رو کلیک کنید. من 2 تا ویدیو دیگه به شما پیشنهاد میدم که اگه دوست داشته باشید میتونید ببینید. مراقب خودتون، لبخند زیباتون و سلامتیتون باشید. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.